در این اپیزود میخوام در مورد موضوعی صحبت کنم به اسم میر اکسپوژر افکت یا اثر مواجهه صرف که بهش اثر آشنایی هم میگن. این اثر توسط روانشناس لهستانی آقای رابرت زاینتس مطرح شد. آقای زاینتس در سال 1923 در شهر یوتس در لهستان به دنیا اومد. در سال 1939 وقتی آلمان‌ها لهستان را اشغال کردند، اون به همراه پدر مادرش به ورشو پایتخت لهستان فرار کرد. ولی متاسفانه محلی که در اون زندگی میکردن مورد بمباران هوایی قرار گرفت و پدر مادرش در این سانحه کشته و خودش به شدت زخمی شد. بعد از بهبودی در دانشگاه زیرزمینی که در ورشو دایر بود شروع به تحصیل کرد تا اینکه توسط آلمان ها دستگیر و به اردوگاه‌های کار اجباری فرستاده شد. اون تونست از اون اردوگاه فرار کنه ولی دوباره دستگیر شد و به زندانی در فرانسه که اون هم تحت اشغال آلمان ها در اومده بود منتقل شد. اون از زندان هم فرار کرد و به جبهه مقاومت فرانسه پیوست و همچنین در دانشگاه پاریس ادامه تحصیل داد. در سال 1944 به انگلستان رفت و به عنوان مترجم برای نیروهای آمریکایی مشغول به کار شد. بعد از اتمام جنگ جهانی دوم به آمریکا مهاجرت کرد و در دانشگاه میشیگان تا مقطع دکترا ادامه تحصیل داد و در همون دانشگاه نزدیک به 40 سال به عنوان استاد مشغول به کار بود. اون همچنین کارهای تحقیقاتی زیادی در زمینه‌های مختلف از جمله روانشناسی نژاد پرستی، تروریسم و نسل کشی انجام داد. ایشون کتاب‌های زیادی در زمینه روانشناسی اجتماعی تالیف و جوایزی هم دریافت کرد. دکتر زاینتس در سال 2008 در سن 85 سالگی در شهر استنفورد کالیفرنیا فوت میکنه، ولی همسر دومش خانم هیزل مارکوس که ایشون هم دکتر روانشناس هستند کارهای تحقیقاتی زاینتس رو در دانشگاه استنفورد همچنان ادامه میده. البته خانم مارکوس خودش هم به طور مستقل نظریه هایی رو ارائه کرده و کتاب ها و مقالات زیادی رو منتشر نموده که مطالعاتشون خالی از لطف نیست. خب حالا این اثر آشنایی یا اثر مواجهه صرف چی میگه؟ به زبان ساده میگه ما به چیزی که مکررن ببینیم علاقه‌مند میشیم. البته شرط و شروطی هم داره. یکی این که ما قبلا نسبت به اون چیز حس منفی نداشته باشیم. اگر از چیزی خوشمون نیاد دیدن بیشترش باعث میشه تا از اون چیز بیشتر بدمون بیاد. دوم این که چیزی حدود 15 بار دیدن اون چیز باعث میشه تا این اثر به پتانسیل کامل خودش برسه. البته باید حواسمون باشه که این تکرارها جوری نباشن که ما رو دلزده کنن. این امر در مورد خیلی چیزها مثل آهنگای موسیقی، محصولات تجاری و یا حتی افراد صدق میکنه. حالا چرا این اتفاق میفته؟ 2 توضیح در موردش هست. اولیش سرتینتی یا اطمینانه. یعنی چی؟ یعنی وقتی ما در معرض چیزی قرار میگیریم و کم کم متوجه میشیم که اون چیز برای ما خطری نداره، بهش اطمینان پیدا میکنیم و به طور ناخودآگاه حس مثبتی نسبت بهش در ما پدید میاد. یه مثال سادهش اینه که یه همسایه جدید میاد تو محلمون و اولش ما یه ترسی داریم که این چه جور آدمی هستش، آیا خطری برای ما داره یا نه. و وقتی به مرور زمان ببینیمش و احساس کنیم مشکلی برای ما ایجاد نمیکنه،
حتی اگه باهاش صحبت هم نکرده باشیم کم کم ازش خوشمون میاد. دومیش رو perceptual fluency یا سهولت ادراکی نامگذاری کرده. توضیحش اینه که ما وقتی در معرض چیزی قرار میگیریم در ابتدا میخوایم اون چیز رو تحلیل کنیم تا بفهمیم چیه. پس ذهنمون درگیر کشف اون میشه. بعد از مدتی که با اون چیز کاملا آشنا میشیم دیگه برامون پیچیدگی نخواهد داشت و چون دیگه نیاز نیست توجه و زمان زیادی برای تحلیل اون بذاریم به نوعی ازش خوشمون میاد. این مورد رو خیلی در مورد تماشای فیلم های جنایی تجربه کردن. وقتی برای اولین بار فیلم رو تماشا میکنین در تلاشین اون چرا که داره اتفاق میفته درک کنین، ببینین شخصیت ها کیا هستن، دارن چیکار میکنن و به همین خاطر ممکنه خیلی از فیلم لذت نبرین. اما وقتی برای بار دوم اون رو میبینین شخصیت ها و توطئه ها رو بهتر میشناسین، به قول روانشناسا تسلط ادراکی یا سهولت ادراکی بیشتر تجربه میکنین که باعث میشه لذت بیشتری از فیلم ببرین. آقای زاینتس در این زمینه 2 آزمایش انجام داد. یکی روی حیوانات و یکی روی انسان‌ها. و جالبه که نتیجه هر 2 آزمایش این اثر آشنایی رو تایید می‌کنه. آزمایشی که روی حیوانات انجام داد به این صورت بود که اومد 2 گروه تخم مرغی که قرار بود به جوجه تبدیل بشن رو انتخاب کرد و 2 مدل موسیقی مختلف در 2 فرکانس مختلف رو برای این 2 گروه پخش کرد. بعد از اینکه جوجه ها از تخم بیرون اومدن هر آهنگ رو برای هر 2 گروه پخش کرد. و جالب اینجا بود که هر گروه از جوجه ها به طور مداوم آهنگی رو که قبل از تولدشون براشون پخش میشد رو انتخاب میکردن. آزمایش بعدیش که روی انسان ها انجام میشد به این صورت بود که حروف زبان چینی رو برای مدت کوتاهی در معرض 2 گروه از مردم قرار داد. بعدش به اونا گفت که این نمادها نشان دهنده صفت هستند و از اونا خواست که ارزیابی کنن که آیا این نمادها دارای بار مثبت هستن یا منفی. مردم نمادهایی که به طور مداوم بیشتر دیده بودن رو نسبت به نمادهایی که کمتر دیده بودن یا اصلاً ندیده بودن مثبت‌تر ارزیابی کردن. دقت کنید که این نمادها اصلاً معنا یا مفهوم خاصی نداشتن و فقط حس این افراد رو نسبت به این نشانه‌ها خواسته بودن و نمادهایی که بیشتر دیده شده بودن حس بهتری به افراد منتقل کرده بودن. آقای زاینتس معتقده که این احساسی که در ناخودآگاه ما شکل میگیره میتونه در تصمیم گیری ها و قضاوت های ما دخالت داشته باشه. یعنی خیلی جاها ما فکر میکنیم که داریم عقلانی تصمیم میگیریم ولی در حقیقت تحت تاثیر این ناخودآگاهی که قبلا شکل گرفته داریم انتخاب میکنیم و بعد با عقلانی جلوه دادن تصمیممون میایم اون رو توجیه میکنیم. این اثر مواجهه صرف یه خطر دیگه هم داره. اون میتونه هنجارهای اجتماعی وجود بیاره و یا کلیشه‌های خطرناک رو در جامعه تقویت کنه. مثلا رسانه‌ها میتونن با این روش روی ما تأثیر بذارن و یک ملت یا قومیتی رو خطرناک جلوه بدن. یا برعکس با نشون دادن چهره یک قوم خاص در برنامه‌ها و تبلیغاتشون باعث بشن مردم آشنایی بیشتری با اونها پیدا کنن و علاقه‌مندیشون به اونها زیادتر بشه. پس وقتی جلوی تلویزیون نشستیم و داریم اخبار رو میبینیم باید حواسمون باشه که چه موضوعی رو رسانه‌ها دارن روش مانور میکنن، هدفشون از این موضوع چیه و قراره با این تکرارها ما رو با چه چیزی آشنا بکنن و چه احساسی رو در ما به وجود بیارن.
یه گروه دیگه که از این اثر نهایت استفاده رو میبرن شرکت‌های تجاری هستن برای فروش محصولاتشون. بازاریابا از این پدیده برای ایجاد آشنایی با برند، افزایش پذیرش محصولشون و تأثیرگذاری بر رفتار مصرف کننده بهره میبرن. شرکت‌ها ممکنه لوگوی خودشون رو تقریباً برای دهه‌ها بدون تغییر نگه دارن. حتی اگه فونت یا رنگ‌ها قدیمی به نظر برسه. اونا میدونن که این ثبات شناخت برند و در نتیجه وفاداری به برند رو تضمین میکنه. به هر حال اکثر مشتری‌ها به طور پیش‌فرض محصولی رو انتخاب میکنن که لوگوش رو قبلا صدها بار دیدن. یا بعضی از شرکت‌های دیجیتال شکل و شمایل یوزر اینترفیس یا همون رابطه کاربریشون رو تغییر نمیدن. این به خاطر تنبلیشون نیست. اونا معتقدن وقتی کاربر برنامه رو باز میکنه و با یک محیط آشنا روبرو میشه یه حس خوبی بهش میده که باعث میشه همچنان به استفاده از اون برنامه ادامه بده و سراغ برنامه جدیدی نره. همونطور که قبلا گفتم بازاریاب ها هم این پدیده رو خیلی مؤثر میدونن و با قرار دادن محصولاتشون در تبلیغات تلویزیون یا روی بیلبوردها در سطح شهر باعث میشن یک نوع آشنایی به وجود بیارن که روی تصمیم گیری شما برای خرید اون حتما تأثیر خواهد داشت. شرکت‌ها برای اینکه روی شما تأثیر بذارن از دو روش مختلف برای تبلیغ محصولاتشون استفاده میکنن. یکیش رو بهش میگن سنترال روت یا مسیر مرکزی که در این روش استدلال‌های منسجم و اطلاعاتی مبنی بر واقعیات و اعداد و ارقام به افراد داده میشه تا اونا رو به تفکر واداره و اونا بعد از تحلیل اون داده ها قانع بشن که این محصول از محصول رقیب برتره. مثلا شرکت اپل وقتی میخواد آیفون جدیدش رو معرفی کنه دائما به شما عدد و رقم میده که مثلا رزولوشن دوربین چند مگاپیکسله یا چقدر حافظه داره یا سرعت پردازش سی پی یو اون چقدر رو. شما با مقایسه این داده ها با محصولات مشابه متقاعد میشین که این گوشی از بقیه بهتره. نوع دیگه متقاعد سازی رو بهش میگن peripheral route یا مسیر پیرامونی. تو این روش به شما خیلی اطلاعاتی داده نمیشه چون نباید خیلی فکر کنید و یه جورایی باید با احساستون تصمیم بگیرید. برگردیم به همون مثال آیفون. الان گوشی جدید اومده تو بازار و بین فروشگاهایی که اون رو میفروشن رقابت هست. اینجا اون فروشگاه نباید بیاد و در مورد خوبی ها و قابلیت های آیفون جدید تبلیغ کنه چون عین همین محصول رو فروشگاه بغلی هم داره میفروشه و عملا اینو تبلیغ باعث نمیشه که شما این فروشگاه رو برای خرید انتخاب کنید. خب پس میاد چیکار میکنه؟ چند تا سلبریتی که بین تعداد زیادی آدم محبوبیت دارن رو میاره و از اونو میخواد این گوشی رو تبلیغ کنن. افراد وقتی میبینن این شخصیت‌های محبوبشون دارن این محصول رو در این فروشگاه تبلیغ میکنن دیگه نیازی نمیبینن در موردش فکر کنن و به نوعی احساساتی میشن و تصمیم میگیرن که محصول رو از این فروشگاه خریداری کنن. حتی ممکنه اون محصول مضر باشه مثل نوشابه‌های انرژیزا. ولی وقتی همین محصول مضر توسط سلبریتی ها تبلیغ میشه ما دیگه به ضررش فکر نمی کنیم و به عبارتی جوگیر میشیم و اونو مصرف میکنیم. پس از این به بعد وقتی یک آگهی بازرگانی میبینیم باید حواسمون باشه که الان این تبلیغ به منطق متوسل شده یا به هیجان. Game night! Flatbread. Please. Let me pick it first. Yeah. Woo! Sun King? Sunlight. Honestly goes. A pirate. A cozy night in, laughing till it hurts, cheesy mushroom flatbread, and an ice-cold Coke. That's my recipe for magic. این تبلیغی که شنیدین تبلیغ کوکاکولا بود که توسط خانم جیجی حدید مدل معروف آمریکایی انجام شد. تو این تبلیغ که اون رو میتونید تو یوتیوب هم ببینین یه سری جوون باحال دور هم جمع شدن و دارن میگن و میخندن و پیتزا میخورن با چی؟ کوکاکولا. یعنی تبلیغ جوری طراحی شده که ما همش زیبایی و خوبی ببینیم که ذهنمون سمت مضر بودن نوشابه نره.
خب یکی دیگه از ابزارهای ساخت دست بشر که خیلی داره از این اثر آشنایی استفاده میکنه هوش مصنوعی هستش. هوش مصنوعی با بررسی این که ما بیشتر خودمون رو در معرض چه نوع اطلاعاتی قرار میدیم با نوع سلیقه و نیاز ما آشنا میشه و ازش برای ارائه پیشنهاد به ما استفاده میکنه. مثلا وقتی میبینه ما بیشتر فیلم های جنایی میبینیم، در برنامه های پخش فیلم مثل نتفلیکس به ما فیلم های دیگه رو هم در همین ژانر پیشنهاد میده. یعنی حتی الگوریتم های هوش مصنوعی هم دارن با استفاده از اثر آشنایی خیلی از ترجیحات ما رو تشخیص میدن و اونا رو برامون شخصی سازی میکنن. پس با این حساب داریم در دنیایی زندگی میکنیم که دائما در معرض اطلاعات گوناگون قرار داریم و یا اطلاعات شخصی مختلفی رو داریم با دنیای بیرون از خودمون به اشتراک میذاریم. امیدوارم با اطلاعاتی که در این اپیزود ارائه شد به نحوه تصمیم گیری ها و قضاوت هامون آگاه تر بشیم. این اپیزود همینجا به پایان میرسه. تا اپیزود بعدی، خدا نگهدار.